400 سال است که در همه جا حضور دارند. امروز می‌خواهیم راجع به گروهی صحبت کنیم که هر کس آنها را نمی‌شناسه و با اینکه کارهای منفی و بدی انجام میدن ولی طرفدار کم نداره و همیشه سوژه کارگردانا برای فیلم ساختن و سریال نابودی و اینا بودن. اول از خفن‌ترین و بزرگترینش یعنی یاکوزای مافیایی کشور ژاپن شروع می‌کنیم. یاکوزا تو کشور ژاپن 400 سال قدمت داره، یعنی شکلگیری این گروه تبهکار برمیگرده به قرن 17 وقتی که جنگ داخلی ژاپن تموم شد. اون زمان یه سری جنگجوی خیلی ماهر شجاع که بهشون میگفتن سامورایی تو ژاپن زندگی میکردند. هر کدامشان به یک خاندان بزرگ ژاپنی وفادار بودن. سامورایی ها یا به خاطر مهارتشون تو جنگ و اصول خاص اخلاقی که داشتن تو دنیا معروف بودند. ولی وقتی جنگ داخلی تمام شد دیگر نیازی به اینا نبود. سامورایی ها بیکار شدن. اونها که همشون مرد جنگ بودن و اصلا تو چتشون نمیرفت برن کشاورزی بقالی این داستان. هر کدام گروهی تشکیل دادن زدن تو کار خلاف و اولین یاکوزاها رو به وجود آوردن. حالا شاید برایتون سوال باشه، یاکوزا یعنی چی؟ کلمه یاکوزا مربوط به یه بازی ژاپنی با کارته و به بدترین حالت اون بازی میگن یاکوزا، مثل کد شدن تو با حکم یا مثل مات تو شطرنج. حالا بعضی‌ها فکر میکنن یاکوزا اسم گروه و یاکوزاها همشون عضو گروهان، ولی این باور غلطه. چندین گروه مختلف خلافکار تو ژاپن وجود داره که هر کدوم کار خاص خودشون رو دارن و مجموع تعداد اعضاشون بالای 100,000 نفره، ولی به طور کلی به همشون میگن یاکوزا. معروف ترینشون هم باند یاماگوچی گومی هست که 850 تا دست زیر مجموعه شونه 39,000 تا عضو فعال دارن. کارشون هم قاچاق اسلحه، مواد مخدر، قاچاق کالا و قاچاق انسانه. درآمد این باند در سال بالای 80 میلیارد دلاره، یعنی بیشتر از 2 برابر درآمد ایران از فروش نفت. احتمالاً براتون سوال شده که اینا چطور اینقدر راحت فعالیت میکنن؟ چرا پلیس بهشون گیر نمیده؟ همونطور که گفتم فقط این بان 850 تا زیر شاخه مختلف داره که هیچ کدوم دستهای دیگر نمیشناسن و اگر پلیس یک دسته رو دستگیر کنه باقی دستور کارشون ادامه میدن. پلیس هم میافتد تو هزار تور که معلوم نیست سر و تهش کجاست. اونها حتی نیازی به رئیسم ندارن. از سال 1990 نه تا سال 2005 این باند رئیس نداشت و گروه 8 سال بدون رئیس کار خودش را انجام میداد. پس فکر نکن اگر پدرخوانده‌شان رو بگیرند کار تمامه. فقط ژاپن نیست که نمیتونه جلوی یاکوزا وایسه. تو سال 2011 باراک اوباما لاتیش را پر کرد. گفت من یاکوزا رو جمع میکنم. پلیس آمریکا 26,000 نفر از اعضای یاکوزا رو در کل دنیا دستگیر کرد. اموالشون رو مصادره کرده، ولی یاکوزا اصلا درد نداشت و اصلا انگار میگن بعد این جریان یاکوزا خودش رو با شرایط جدید وفق داد و حتی قوی تر از قبل شد. این وسط واستون سوال میشه که چرا گفتم کل دنیا مگه کوتاه فقط تو ژاپن نیست؟ نه دیگه، مشکل همینه، یاکوزا ژاپنی هستند اما تو کل دنیا پخششن و در بعضی کشورها که کل بازار سیاه دستشونه. مثلا کل بازار مواد مخدر، قاچاق اسلحه، قاچاق انسان تو کشورهای چین، کره جنوبی، تایلند، مالزی و استرالیا به صورت انحصاری دست این دوستانه از شرایط عضویت در این گروه وطن پرست بودنه. اعضای یاکوزا به شدت عاشق ژاپنو و برای همین معمولاً با مافیای کشور دیگه کاری ندارن. اما 40 ساله که با مافیای روسیه همکاری میکنن و روسها در آمریکا هوای یاکوزاها رو دارن و یاکوزا هم هوای روسها رو تو اروپا داره. احتمالاً شنیده باشید که یاکوزا عضو ایرانی هم داره. حالا شاید باورتون نشه ولی این قضیه واقعیت داره و شایعه نیست. حدود 30 سال پیش بوده که خیلی از ایرانی ها برای کار میرفتن ژاپن و اولین یاکوزاهای ایرانی آن زمان پیدا شدن. بعضی‌ها حتی به رده‌های بالاتر گروه یاکوزا هم رسیدند. معروفترینشون محمود چند خدایی بود که به سلطان وحشت معروف شده بود. مامون متولد سال 1343 تو محله جوادی تهران بود. تو جوانیش کشتی میگرفت ولی بعد از یه مدت ورزش رو ول کرد و رفت ژاپن. اولین رستوران زد و کم کم با یاکوزا ارتباط گرفته، عضو گروهشون شد. محمود تو سال 81 به جرم قاچاق مواد مخدر و ضرب و شتم وحشیانه از ژاپن به ایران دیپورت شد.
و پلیس دستگیرش کرد، ولی با وثیقه 500 میلیونی موقتا آزاد شده و سریع از ایران فرار کرد. تو سال 89 که فکر کرد که آب از آسیاب افتاد، دوباره برگشت به ایران. تو همون فرودگاه در جا گرفتنش. جالبه بدونید فیلم سینمایی کیفر هم از روی زندگی محمود کدخدایی ساختن. حالا برگردیم سر بحث‌های یاکوزا. یکی از دلایل معروف شدن یاکوزا تو دنیا رسم‌های عجیب و غریبشونه. مثلا اگر یاکوزا اشتباه بوده، انگشت کوچک دست راست خود را قطع کنه و رئیس بفرسته تا گناهش بخشیده بشه. داستان رسمی این رسم هم اینه. تو ژاپن قدیم اگر یه سامورایی مرتکب گناهی میشد، مجازاتش این بود که انگشت کوچک دست را قطع کنه. حالا از بین 5 تا انگشت چرا انگشت کوچک را قطع میکنن؟ دلیلش این بود که موقع گرفتن شمشیر انگشت کوچیک زیر دست شمشیر قرار میگرفته و وقتی قطع باشه سامورایی دیگه نمیتونه شمشیرش رو محکم نگهدار، از قدرتش کم میشه. البته میگن حالا که مدرن تر شده و بعد از اینکه عضو گناهکار انگشت قطع کرد، واسش پیوند میزن دستش زشت نشه. یکی دیگر از رسمها یادبود خالکوبی بدنشونه. برای همین خالکوبی بین مردم ژاپن خیلی مشهوره و یکی خالکوبی داشته باشه فکر میکنن خلافکاره و حتی در اکثر استخرهای ژاپن ورود کسانی که تتو دارن ممنوعه. پشت هر تتو یاکوزا یه معنی داره، اینطور نیست که هر کی هر چی دلش خواست بزنه. مثلا این تصویر تتو یه مرد هست که چاقو رو دندانش نگه داشته، به معنی مهارت اون تو کار با چاقو، قمه شمشیر تیزی و ایناست. یا اینکه تصویر این مرد با ماهی به معنی قدرت بدنی بالای اونه. اونایی که تو کار مواد مخدر باشن عکس این مرد دست راست شمشیر، دست چپش تنها بس را تتو میزنن. اگر همه یاکوزا عکس دیوار خالکوبی کنه معنیش این که کار قتل و آدمکشی، یا حوزه‌ای که کار قمار باشه عکس این سگ نماد خوششانسی رو خالکوبی میکنه. رئیس و رهبر گروه هم عکس ببر خالکوبی میکنن که نماد قدرت. گفتیم یاکوزاها با روس‌ها همکاری میکنن، اما بریم ببینیم ماروس چه کسانی هستن و چطور به وجود اومدن. قدمت مافیای تو روسیه به دوران امپراتوری تزارها برمیگرده، ولی مافیای امروزی بعد از فروپاشی شوروی تو سال 91 شکل گرفت و داستانش هم شبیه داستان یاکوزاست. بعد از فروپاشی شوروی اقتصاد روسیه که تا اون زمان کاملا دست دولت بود آزاد شده، به اصطلاح خصوصی سازی داشت شکل می گرفت. از طرف یک عده افسر سابق سرویس اطلاعاتی شوروی، یعنی کایبه سربازی ارتش سرخ، از جنگ افغانستان برگشته بودند، بیکار شدند. میخواستم حالا که اقتصاد آزاد شد، شرایط واسه پولدار شدن فراهمه مال و منالی به هم بزنن. نتیجهش این شد که تو عرض 4 سال 6000 گروه مختلف مافی تک روسیه تشکیل شد و جنایت نمونده بود که اینا انجام نداده باشند. آمار آدم ربایی بمبگذاری تو روسیه به اوجش رسید و تو سال 93 فقط در شهر مسکو 1400 نفر تو این درگیری ترور شدند. یکی از دلایل معروف شدن مافیای روس تو دنیا همین ترورهای وحشیانشونه که به خاطر خشونت خیلی زیادی که داره که اصلا نمیتونیم تو این ویدیو نشون بدیم. البته فکر نکنید که مشکلات بی سر و پا کارشون قتل و جنایت ایناست. همونطور که گفتم اکثرشون افسران سابق کایابه و تاجر اصیل روس بودن. طبق تحقیقاتی که پلیس انگلیس درباره رواسایی مافیا روسیه کرده، اکثر آنها دکتری فیزیک، شیمی و اقتصاد دارن، یعنی در عین خلافکار بیرحم بودن باهوش و تحصیل کرده هم هستند. یه سری آمار جالب بهتون بدم. طبق تخمین که زدن بیشتر از 80% مغازه‌ها تو روسیه و 30% درآمد خودشون رو به مافیا باج میدن و 40% کل اقتصاد روسیه دست مافیاست. پلیس میگه مافیا حتی در بانک هم نفوذ کرده و تقریباً 1/3 بانک‌های روسیه هر سال 20 تا 25 میلیارد دلار پول برای مافیا از کشور خارج میکنن، واسهشون پولشویی انجام میدن. البته فکر نکنید کارشون فقط به روسیه محدود. ماروس تو 60 کشور مختلف دنیا فعالیت میکنه و حتی تو ایالت نیویورک، آمریکا و سواحل برایتون کلان در اختیار این دوستانه. معروف در این گروه مافیای روسیه هم یه گروه به اسم براتواست که به مافیای سرخ معروفه. رئیسش هم یه نفر به اسم سمیون مویه، ولی چه این آدم جز 10 نفر اول لیست تحت تعقیب ترین خلافکاران هست. توسط FBI گنگ ترین گانگستر دنیاست. تو 27 کشور مختلف حساب بانکی دارد که در هر کدام میلیاردها دلار پول خوابونده. 15 تا پاسپورت داره، کنترل صدها کیلومتر از خطوط انتقال گاز روسیه تو دستش. حالا فکر میکنید
کارش قاچاق کالا، مواد مخدر، اسلحه انسان، نه اینکه بچه بازی غذا خورده. پایه گروه از این کارها میکنن کار خودش و درآمد اصلی فروش گاز به اروپا و قاچاق تسهیلات هسته‌ای اورانیوم غنی شده. لابد میگید اصلاً چرا که جلوشو نمیگیره؟ به خاطر خطرناک بودن ماجرا نمیتونم جوابشو بدم بهتون، ولی اشاره غیر مستقیم میکنم. دلیلش اینه که اونی که باید جلویش رو بگیره دستش با مافیا در یک کاسه است. منظور مأمور پلیس و این چیزا نیستن، خیلی بالاتر از پلیس با این آقای سمیون دادشیه. حالا شما بگید به نظرتون خفن ترین مافیای جهان مال کدوم کشوره اگر استقبال خوب باشه؟ پارت دوم این ویدیو رو درباره مافیای ایتالیا و کارتل مکزیک کلمبیا میسازیم. ممنونم از تماشایی این ویدیو. لطفاً برای حمایت از ما دکمه سابسکرایب رو بزنید و با لایک کردن این ویدیو از ما حمایت کنید. تا ویدیویی بعدی، خدا نگهدار.